با عرض سلام به عزیزان، به قسمت سوم برنامه خوش آمدید. برنامه خودشناسی و خوددرمانی با فرهناز. اگه شما توجه داشته باشید، از صبح که از خواب بیدار میشی تا شب که میای بخوابی، تو چشمت که بازه، همیشه حواست و توجهت به بیرون از خودته. مثلا الان که شما نشستی و داری این برنامه رو نگاه میکنی، تو تا زمانی که چشمت بازه توجهت به بیرون از خودته، از موقعی که چشمت باز میکنی این ورور میری، حواست به بیرون از خودته تا زمانی که چشمت رو ببندی. بر همین مراقبه خیلی لازمه، چون تنها موقعی که تو به درون توجه میدی و خودت را از این دنیای مادی جدا میکنی، موقع مراقبه است. حتی موقعی که میخوابی، با وجودی که جسمت خوابه، ولی ذهنت هنوز درگیره. مثلا بر همین تو فضای خواب خواب میبینی، مثلا خواب خیلی به ندرت پیش میاد که خواب ببینید تو خواب داره مراقبه میکنه. اگه تو خواب ببینید که دارید نیایش میکنید یا مراقبه، این خیلی خوبه، چون نشون میده که در اون فضا هم، موقعی که جسمت خوابه، در اون فضا هم تو در تمرکز و آرامشی. اگه تو خواب ببینی که مراقبه یا نیایش میکنی، خیلی تاثیر مثبت در ارتعاش داره. ولی حتی موقعی که ذهنت هم خوابیده، جسم فیزیکیت هم خوابیده، ذهنت فعاله. تنها موقعی که تو در آرامش و سکوت درون هستی و خودت رو از دنیای مادی بیرون جدا میکنی، موقعی مراقبه است. یعنی چشمت رو که میبندی و به درون داری توجه میدی، داری به خودت، به اصل خودت توجه میدی و خودت رو داری جدا میکنی از این دنیای مادی. موقع مراقبه تنها موقعیه که تو این مود هستی، بقیهش همش توجهت به بیرون از خودته. برای همین عادت کردی جوابها رو به بیرون از خودت پیدا کنی که ببین اون چی میگه، اون چی میگه، اون چی میگه، اون چی کار کرده، اون چی کار کرده. ولی همه جوابها در درون خودت هست، فقط بعد وقت بگذاری به درون توجه بدی، به روح در روح درونت اطلاعات زیادی داره. به درون خودت توجه بدی، با روح درونت، با روح بزرگت هماهنگ بشی، با معلمای نوری هماهنگ بشی تا این اطلاعات به دست بیارید. هیچ احتیاجی به کسی ندارید. ولی بعد اینو یاد بگیرید، به خودتون یادآوری کنی که مثلا قبل از این که بگی برم از فلانی بپرسم، از این بپرسم، از اون بپرسم، به خودتون یادآوری کنید از روح بزرگم بپرسم، از خودم بپرسم، از روح درونم بپرسم. مراقب رو میتونی مثل امشب انجام داد یا باید ذکر گفت؟ الان میتونید مثل الان با سکوت انجام بدید. بستگی داره کدومش براتون بهتره، کدوم بهت کمک میکنه که در سکوت و آرامش بیشتری باشی. اگه بخواین میتونین ذکر بگید، اگر هم بخواین میتونین مثل امشب انجام بدید. فقط الان چون ما گروهی انجام دادیم، مدتش کوتاه بود. شما خودتون که انجام میدید، بعد 20 دقیقه، حداقل 20 دقیقه مراقبه داشته باشین. ولی شما میتونی روشی رو در پیش بگیری که به تو کمک میکنه در تمرکز بیشتری باشی. اگه ذکر، اگه موزیک ملایمه، اگه سکوت کامله، اون چیزی که برای شما مناسب تره همون رو میتونه استفاده کنیم. کارمای دزدی. حالا ممکنه کارمای دزدی داشته باشید. اگر تجربه کردید که چیزی از شما دزدیده شده، ممکنه کارمای دزدی داشته باشه که یه مقدار ربط داره به کارمای مالی. ولی یکی از دلایلی که ممکنه این مسئله رو تجربه کنی، حس امنیتی که داری. یعنی اگر احساس ناامنی بکنی، این گونه شرایط رو ممکنه جذب بکنی.
مثلا یکی از افراد بود، چی شده بود؟ یه چیزی تو همین زمینه ها براش اتفاق افتاده بود. بعد من ازشون پرسیدم تو اون 2 3 روز قبل از این اتفاق چه اتفاق دیگه ای افتاده که حس امنیتشون رو تحت تأثیر داده. معمولا اگر 2 3 روز قبل از اون اتفاق چیزی پیش اومده که حس ناامنی به شما داده، این یکی از دلیل بیشتریه که ممکنه شما دزدی رو تجربه کرده باشی. چون اون اتفاقی که افتاده 2 3 روز قبلش که به شما حس ناامنی داده، ارتعاش تو رو تحت تأثیر قرار داده و چون ارتعاش تغییر کرده و در حس ناامنی بودی، این حس ناامنیته که گاهی اوقات این گونه شرایطی رو به تو جذب میکنه. ولی ممکنه کارمای دزدی هم داشته باشی. حالا به جای یه کاری که شما میتونید بکنید، میتونید مثلا به کارمای مالی درمان بدید، چون خود دزدی قسمتی از کارمای مالی هست. میتونید از فرشته‌های نگهبانتون کمک بگیرید که به وسایلتون بلسینگ بدن. مثلا من از فرشته‌های نگهبانم درخواست میکنم که به ماشینم بلسینگ بده، هر جایی که ماشینم پارکه به ماشین من بلسینگ بده بدن که تا زمانی که مثلا من این ماشین رو دارم و در هر کجایی که هست ماشینم در حفاظت کامل باشه. میتونید از فرشته‌های نگهبانتون درخواست بلسینگ بکنید و این خیلی تأثیر میده. کارمای میتونی از روح بزرگتون درخواست کنید که به کارمای نفرین درمان بده. اگر که این کار انجام شده، میتونید از روح بزرگتون کمک بگیرید که به کارماش درمان بده. و یه درخواست مناسبم هست که از خالق درخواست بلسینگ برای اون شخص بکنید. میتونید از خالق طلب بخشش کنید، بگید البته خالق بخشنده است. میتونید بگید از خالق مهربانم درخواست میکنم منو ببخش برای چیزی که گفتم یا نفرینی که کردم، از نادانی بود و از خالق مهربانم درخواست میکنم به اون شخص بلسینگ بده برای بالاترین بخشش، ورچو و حفاظت آنطور که به صلاحشه. هم به کارما درمان بدید، هم برای اون شخص بلسینگ بفرستید. این خیلی کمک میکنه. کسایی که قرص ضد افسردگی مصرف میکنن چه کاری باید انجام دهند که حضور ذهن و دریافتیشون تو خواب بیشتر بشه؟ به کارمای افسردگی میتونید درمان بدید. از روح بزرگم اول ریشه یابی کنید. گاهی اوقات ریشه های افسردگی میتونه یه خانمی بودن که میگفتن ایشون دکتر برشون تشخیص داده بود که کمبود ویتامین دی داشتن و این مسئله یه حالتهایی مثل افسردگی درشون ایجاد کرده بود. ریشه یابی تو خیلی زمین ها کمک میکنه. گاهی اوقات ممکنه ریشه هایی باشه که شاید به فکرتون نرسه. و دکتر برشون تشخیص داده بود که کمبود ویتامین دی داشتن یا D3 یا یه چیزی تو این زمین ها که با جبران اون ویتامین حال روحی هرشون بهتر شد. گاهی اوقات یه سری علائم میتونه از کمبود بعضی از ویتامین ها باشه یا تعادل ترشحات مغز فیزیکی، که خب البته این هم خودش میتونه ریشه کارمایی داشته باشه، ولی یه ریشه یابی همیشه مناسب هست. ولی میتونید به کارمای افسردگی درمان بدید. میتونید از خالق و از فرشتهای عشق و سلامتی، فرشتهای عشق و نور درخواست بلسینگ بکنید برای حس نشاط بیشتر، سلامتی بیشتر، تعادل ذهنی و احساسی.
بعد با کمک دکترتون میتونید ببینید اگه تغییرات مناسب و مثبتی دیدید، میتونید با دکترتون صحبت کنید و ببینید اگه بشه یه مقدار مثلا دوز اون دارو رو یه خورده کمتر کرد. البته من معمولا تو کار دکتر اصلا دخالت نمی کنم، چون مسئولیتی براش نمیخوام. با خیلی از این داروها من آشنا نیستم، برای همین من دخالت تو کار دکتر نمی کنم. اون دیگه بین خودت و دکترته که میخوای چیکار کنی. از کجا بدونیم کارما ایجاد کردیم؟ با ریشه یابی از روح بزرگ. اگه درخواست کنی برای ریشه یابی توی مشکلی که داری، بهت نشون میدن. اگه دریافت بکنی بهت نشون میدن. مثلا توی خواب میبینی که اگه اون چیزی که داری تو خواب دریافت میکنی مربوط به این عمر میشه یا یکی از عمرهای قبل. ولی اکثرا اگر در این عمر باشه، خب معمولا به یادت هست. حالا بعضی اوقات ممکنه یکی یه خطایی بکنه و یادش نباشه. اکثرا اگر یه کار خطایی کرده باشن که کارما ایجاد کرده باشه، معمولا در این عمر یادشون هست. ولی با ریشه یابی تو خواب بهت نشون میدن مال این عمر هست یا یه عمر قبل، یا کجا و چطور اون کارما ایجاد شده. موقعی که من آگاه شدم به این که درخواست درمان به کارما بدم و قبل از خواب درخواست بدم و دریافتی داشته باشم، تو اون دوران وقتی من درخواست یا درمان به خود کارما میدادم، خیلی به خود درمان من حضور ذهن داشتم، که اینطور که متوجه شدم خیلی به خود درمان حضور ذهن ندارم. اکثرا مثلا اگر قبل از خواب میگن که مثلا به کارمای مالی من درمان بده قبل از خواب، معمولا اون قسمتی از خواب که یادشون میمونه مرحله بعد از درمانه. مثلا میگه من خواب دیدم یه درخت با میوه، خب این نشون میده یه قسمتی از کارما حل شده، ولی این خود درمان نیست. اکثرا به خود درمان حضور ذهن ندارن، اینطور که من تجربه کردم. ولی من خودم وقتی که میگفتم به فلان کارما درمان بده، کاملا میدیدم مال کدوم عمره، با چه شخصیه، چه اتفاقی افتاده. به تمام مراحلش کاملا حضور ذهن داشتم و اینکه من نشستم دارم با اون شخص مذاکره میکنم برای اینکه مسئله حل بشه، بخشش ایجاد بشه، که خب این خیلی سرنخ میده، ولی یه مقدار ظرفیت میخواد دریافت این اطلاعات. چون گاهی اوقات شاهد هستی که یه کارایی کردی که خیلی برات خوشایند نیست، کارمایی ایجاد کردی که شاید خودت باورت نشه که این کارا رو کردی. یه مقدار ظرفیت ذهن میخواد. لازمش اینه که خودت رو قضاوت نکنی. هر چقدر نسبت به این اطلاعات خونسا باشی دریافتید بهتره، که اگر مثلا دیدی که خطا کردی و کاری کردی، خودت رو قضاوت نکنی. بگی خب اوکی، من اشتباه کردم، حالا یاد گرفتم که دیگه این کارو نکنم، بعد چیکار کنم که حل بشه، و انتخاب دارم که در این عمر و از این به بعد در مسیر نور باشم. یعنی که فقط از اطلاعات استفاده کنی برای حل مشکلت و کارمات، نه برای اینکه خودت رو قضاوت بکنی یا سرزنش کنی. هرچه خونساتر باشی و خودت رو مورد قضاوت قرار ندی، بهتر این اطلاعات رو دریافت میکنی. و یه یادآوری هم بکنم، همه قسمت های خواب تعبیری نیستند. بعضی قسمت، یه قسمت کوتاهش تعبیریه. برای این آگاهی خدا جونم ازت ممنونم که استاد عزیزم رو بهم دادی. خدای شکرت برای هر چیزی که باعث آگاهی بیداری من میشه. خالقم سپاس. استاد دانه عزیز نور دل. متشکرم خانم مریم. مرسی از قلب‌های زیبام. نظرتون در مورد موزیک آرام بخش موقع رانندگی چیست؟ اوکیه، ولی به شرطی که حواست جمع باشه، خوابت نبره. موقع رانندگی لطفاً چشماتون رو باز نگه دارید. هوشیار باشید.
تا زمانی که موقع رانندگی هوشیار باشید خب موردی نداره. چجوری بفهمم شخصی که اومده توی زندگیم همون جفت روحی من هست یا نه؟ بهترین سوال قبل از اینکه پیش برید این میتونید از روح بزرگتون بپرسید این شخص مناسبی برای من هست یا نه. قبل از اینکه گیر این باشه که آیا این جفت روحی منه، بهتره بپرسی که آیا این شخص مناسبی برای من هست یا نه. یا اگر که من این شخص رو انتخاب بکنم آیا رابطه خوبی باهاش خواهم داشت یا نه. یا میتونید درخواست بدی که باطن این شخص رو به من نشون بدید که اگر بر من مناسبی یا نه. خیلی ما از شاگردان زدید، مرسی خانم ماها. مراقبه اگه با کلام شخص دیگه باشه و خوابمون بره اشکالی نداره، بستگی داره. خیلی مهمه که شما با کی مراقبه میکنی. شما با هر شخصی و هر گروهی که مراقبه بکنی داری ارتباط برقرار میکنی، داری با اون شخص هماهنگ میشی، داری ارتباط برقرار میکنی. برای همین خیلی خیلی مهمه که با کی داری مراقبه میکنی. الان توی کانال ها، توی یوتیوب، چیزای اینترنت، خیلی از این چیزا زیاده که مراقبه این و مراقبه اون و مراقبه گروهی، همشون مثبت نیستن. بعد خیلی خیلی آگاه باشی که با کی داری مراقبه میکنی که اون ارتباط و تاثیر انرژی که داری مثبت و در مسیر نور باشه. حالا این مراقبه هم که شما دارید ازش صحبت میکنید که من نمیدونم چیه، میتونید از روح بزرگتون و معلمای نوریتون درخواست آگاهی در موردش بکنید که اول از همه آیا استفاده از این مراقبه یا کلام یا هر کسی که هست به صلاح من هست یا نه، در مسیر نور هست یا نه. من چیز خاصی در موردش نمیتونم بگم چون من نمیدونم این مربوط به کی میشه و چی میشه و چی گفته میشه. آیا موقع مراقبه باید چشمامونو ببندیم؟ من راحت ترم چشمام بسته باشه، اجبار درش نیست، ولی من خیلی راحت ترم که چشمام بسته باشه. اگه چشمات باز باشه خب توجهت هنوز به بیرونه، یعنی اشکالی نداره چون بعضیا میتونن با چشم باز تمرکز بکنن، ولی من هم خودم با اینکه چشمام رو ببندم راحت ترم و احساس میکنم چون چشمم رو میبندم به درونم بیشتر توجه داده میشه، به درونم وصل میشم. بعد خیلی تمرکز داشته باشی تا به چشمتو باز نگه داری ولی باز در سکوت ذهن و آرامش درون باشی، یعنی با وجودی که چشمت بازه توجهت به بیرون نباشه، توجهت به درون باشه. و همین فکر میکنم چشم بسته خیلی راحت داره. سه بار به خاطر که به من گفتن سه بار تکرار کنید و درخواست رو سه بار که میدی بهش نیرو میده، یه تأکیده بهش میده، یه تأییده بهش میده، بهش نیرو میده. و به منم گفتن سه بار، منم سه بار میگم، ولی بهش نیرو میده، تأییده بهش میده. اگه مثل یه شیر جنگل، مثل شیر حیوانی ببینید و با شما خونسا باشه احتمالاً یکی از محافظینتونه. برای گرفتاری دیگران باید از خالق درخواست بدیم. میتونید براشون بلسینگ بدید، بگید که یکی همون بلسینگه که بهترین و
برای همه هست. بلسینگ بگید از خالق درخواست میکنم به اون شخص بلسینگ بده برای بالاترین بخشش برچو و حفاظت. و میتونید درخواست هم بدید برای اون مشکل خاصی که اون شخص داره، مثلا اگه بیماره میتونید بگید از خالق مهربانم و از فرشتای عشق و سلامتی درخواست میکنم به این شخص بلسینگ سلامتی بدید. خب برای تعبیر سمبول ها میتونید کتاب تعبیر خواب من رو تهیه کنید. چمدون معمولا باورها و احساساتیه که داری دنبال خودت این ور اون ور میبری و معمولا بهش احتیاج نداری. اینکه چمدوناتو جا گذاشتی نشون است که آمادگی داری پیدا میکنی برای رها کردن یه سری از احساسات و باورهای گذشته. برای اینکه تو کارمون رزق و روزی بیاد به کارمای مالی درمان بدید، به کارمای شغلی و اجدادی و ورچو هم باید به دست بیاری. ورچو با اعمال خوب، کار خیر انجام میشه. مثلا اگه به نیازمندان کمک کنی این برات ورچو میاره. از خالق هم میتونی و فرشته درخواست بلسینگ بکنی برای فراوانی و ثروت و ورچو. از توپ رنگین کمان هم میتونید استفاده کنید. اوکی. من فکر کنم دیگه توپ رنگین کمان رو بذارم دفعه بعد. یه هدفی داشتم برای توپ رنگین کمان ولی حالا دفعه بعد. چقدر وقت داریم؟ الان 10 دقیقه بیشتر وقت نداریم. انجام بدیم تو به رنگین کمان و 10 دقیقه خیلی وقت کافی نیست. هدفم بود که یه مقدار درخواست بدیم برای چیزهای طبیعی و فکر کنم خوبه یه درخواست یه 10 دقیقه توپ رنگین کمان انجام بدیم. اوکی. انگوشم اشتباهی خورد روی دکمه دیگه. از این 10 دقیقه استفاده میکنیم یه توپ رنگین کمان. این درخواستایی میخوام بدم برای سطح آگاهی و یه سری امور طبیعت. یه سری چیزایی هست که باید تغییر کنه برای اینکه ارتعاش کل جمع بیاد بالا. که من معمولا قبلا بهش اشاره زیاد نکردم ولی فکر میکنم الان وقتشه که یه مقدار یه درخواستایی در این زمینه بدیم. حالا بذارید از این 10 دقیقه استفاده کنیم. من کامنت ها رو میبندم و استفاده بکنیم از این وقت برای 10 دقیقه توپ رنگی کمان. دیگه من توضیح نمیدم در مورد توپ رنگی کمان چون در چند تا ویدیو قبلا توضیح دادم برای اینکه وقت زیاد نگیره. من وارد تمرین میشم. کف پا روی زمین، ستون فقرات صاف که این کمکی بکنه به ارتعاش جمع. شما میتونید فقط با من تکرار کنید. اگه درخواستی هم خودتون دارید میتونید بدید از توپ رنگی کمان در اینه که من درخواست میدم. سلام به توپ رنگین کمان عشق و آرامش الهی. از اینکه به خلق بشر خدمت میکنی بی نهایت سپاس دارم. از توپ رنگین کمان عشق و آرامش الهی درخواست میکنم. به کره زمین، به قلب مادر زمین، بلسینگ عشق بده آنطور که به صلاح همگان است و به طوری که ارتعاش کل خلق بشر رو هم تأثیر مثبت بده. از توپ رنگین کمان عشق سولار مشلاهی درخواست میکنم
به قلب کره زمین بلسینگ عشق بده در تمام ابعاد زمین آنطور که به صلاح است، با هدف بالا آوردن ارتعاش مردم. مردمی که به نور خدمت میکنن در مسیر نور. توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی. از توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی درخواست میکنم به همه مردم ایران که به نور خدمت میکنند بلسینگ آگاهی به حضور حس به حضور خالق بده که حضور خالق را احساس کنند آنطور که به صلاح است در مسیر نور. توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی. از توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی درخواست میکنیم همزمان به تمام مریض ها که در مسیر نور هستند، مخصوصا کودکان، بلسینگ شفا و سلامتی بده آنطور که به صلاح است. توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی. از توپ رنگین کمان عشق و آرامش الهی درخواست میکنم بلسینگ حفاظت بده به تمام مردم ایران که به نور خدمت میکنن از انرژی هایی که به نور خدمت نمیکنند. بلسینگ بالاترین حفاظت. توپ رنگین کمان عشق و آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق و آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی. از توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی درخواست میکنم بلسینگ عشق و درک به حیوانات، مخصوصا حیواناتی مثل سگها و حیوانات دیگری که در مسیر نور هستند و احتیاج به کمک دارند. به مردم، به خلق بشر، به مردم ایران که به نور خدمت میکنند بلسینگ بده که قلبشون به حیوانات باز بشه و عشق به حیوانات داشته باشن و ازشون نگهداری کنن. توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی. از توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی و تمام فرشتگان طبیعت و فرشتگان عشق و نور درخواست میکنیم به دریاها و اقیانوسهای کره زمین بلسینگ عشق و پاکسازی بدید آنطور که به صلاح همگان است. توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی. از توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی درخواست میکنم به تمام گیاهان، درختان که در مسیر نور هستند بلسینگ بده برای عشق و بالاترین حفاظت آنطور که به صلاح است. توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی. از توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی درخواست میکنم به تمام حیوانات که در مسیر نور هستند بلسینگ بده برای بالاترین حفاظت از هر گونه آسیب، چه از طرف انسانها، چه از طرف آلودگی های فضا.
به اونها بلسینگ بده برای بالاترین حفاظت از هر گونه آسیب آنطور که به صلاح همگان است. توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، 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 توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی. از توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی درخواست میکنم به تمام مردم ایران که به نور خدمت میکنن بلسینگ آگاهی بده برای تغذیه بهتر که براشون ارتعاش بالاتر بیاره اونطور که به صلاحشونه. توپ رنگین کمان توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی. از توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی درخواست میکنم به تمام مردم ایران که به نور خدمت میکنن بلسینگ بده برای رها کردن وابستگی به گوشت و مرغ و حیوان خاری آنطور که به صلاحشون هست در مسیر نور. توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی. از توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی درخواست میکنم به تمام افرادی که در ایران و کل کره زمین کشتارگاردهایی دارند در هر زمینه‌ای بلسینگ بده به طوری که راه‌های بهتری انتخاب کنند برای این کارها، به طوری که در مسیر نور باشه و به ارتعاش کل خلق بشر تأثیر مثبت بده. راه‌های بهتری در پیش پا و نظرشون بیار که هم براشون منفعت مادی داشته باشه، هم منفعت از لحاظ عشق و آگاهی و ارتعاش آنطور که به صلاح همگان است. توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی. از توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی درخواست میکنم به تمام مردم ایران که به نور خدمت میکنند بلسینگ آگاهی یکی بودن با همه هستی، همه آدمها، حیوانات و کل هستی، گیاهان و خالق، بلسینگ آگاهی یکی بودن بده تا با خود و دیگران مهربان تر باشند. توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، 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 توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی. از توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی درخواست میکنم به تمام مردم ایران که به نور خدمت میکنند بلسینگ هماهنگی با طبیعت بده تا با طبیعت مهربان تر باشیم آنطور که به صلاح است. توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان عشق صلح آرامش الهی، توپ رنگین کمان
ارسل آرامش الهی تو به رنگین کمانه، ارسل آرامش الهی. از خالق مهربانم برای این هدیه توپ رنگین کمان بی نهایت سپاس دارم. از توپ رنگین کمان برای این خدمت فوق‌العاده بی نظیر که به خلق بشر می کند بی نهایت سپاس دارم. از همه شما عزیزان که در این درخواست ها با من همکاری کردید بی نهایت سپاس دارم. اوکی. خب وقتمون تموم شده. من حالا در برنامه بعدی یه مقدار بیشتر این درخواست ها رو میخوام بیشتر برش وقت بگذارم، چون این درخواست ها خیلی خیلی در ارتعاش کل جمع تاثیر داره و کمک میکنه که ارتعاش کل جمع بیاد بالا. جلسه بعدی یه بعضی این درخواست ها رو تکرار میکنم و یه مقدار وقت بیشتری براش میدم. حالا عزیزانی که تجربه خاصی با این توپ رنگین کمان داشتن و دوست دارن که شیر بکنن، چون الان وقت نداریم، میتونید تجربتون رو با این توپ رنگین کمان و درخواستایی که دادیم در اینستاگرام بیان کنید. من پیاماتون رو چک میکنم و بگید چه حس یا چه دریافتی یا چه تجربه‌ای داشتید با این توپ رنگین کمان که انجام دادیم. از حضور همه شما بی نهایت سپاس دارم. دو ساعت همیشه خیلی سریع میگذره، ولی دیگه بعد اسمام بدم چون موبایل من 2 ساعت بیشتر ظرفیت نداره برای ضبط. امیدوارم که همه شما هر کجا که هستید شاد و تندرست باشید و از همکاری شما و از اینکه در این ساعت با من بودید بی نهایت سپاس دارم. برای همتون آرزوی سلامتی، سربلندی، فراوانی و ثروت دارم. تا دوشنبه بعدی در آغوش پر عشق خالق باشید. خدا نگهدارتون.